خیلی وقتا ما اسامی که به ایران در طول تاریخ داده شده رو شنیدیم، ولی واقعاً تا حالا فکر کردید که پشت این اسمها چه رازهایی پنهانه؟ داستان نامهای ایران خیلی عمیق‌تر از اونیه که فکر میکنید و پر از اتفاقات و رازهایی که شاید هیچ وقت بهشون توجه نکردید. امروز قراره یه سفر کنیم به گذشته و ببینیم ایران در طول تاریخ با چه نامهایی شناخته شده و چرا. من علی و اینجا کانال داستان‌های جهانه، جایی که از رازهای جهان از باستان تا الان رو میشنوید. ایران کشوری با تاریخ چند هزار سال است که توی هر دوره‌ای با نام‌های مختلف شناخته شده. اما آیا این نام‌ها فقط یه تغییر لفظی بودند یا معنای عمیق‌تری داشتند؟ با هم نگاهی می‌اندازیم به مهمترین نام‌هایی که برای ایران به کار رفته. اولین نامی که به تاریخ ایران برمیگرده ایلامه. ایلام یکی از قدیمی‌ترین تمدن‌های ایران بود که در جنوب غربی ایران، یعنی منطقه‌ای که امروز به نام خوزستان میشناسیم، قرار داشت. ایلامیان در هزاره سوم و اوایل هزاره دوم پیش از میلاد یکی از اولین تمدن‌های بزرگ در فلات ایران بودند. آثار باستانی این تمدن هنوز هم در شهرهایی مانند شوش، شوشتر و دسفول قابل مشاهده است. ایلامیان به دلیل موقعیت جغرافیایی خاص خود در مسیر جاده ابریشم و روابط تجاری با تمدن‌های بین النهرین و تمدن‌های هندی یکی از اولین تمدن‌های پیشرفته بودند. آنها سیستم‌های نوشتاری خود را توسعه دادند و نقش کلیدی در تاریخ فرهنگی ایران داشتند. نام بعدی که به ایران داده شد آریانا بود. این نام به مناطقی از ایران، افغانستان و ترکمنستان کنونی اشاره داشت و به معنای سرزمین آریایی ها بود. آریانا در متون زرتشتی و دیگر متون باستانی به طور مکرر استفاده می شد و نشان دهنده هویت فرهنگی و تاریخی عمیق مردم این سرزمین بود. آریانا به ویژه در متون اوستا و دیگر متون دینی زرتشتی به عنوان یک منطقه مهم از نظر مذهبی و فرهنگی معرفی شده و نقش مهمی در شکل گیری هویت ملی ایران داشته است. میریم به دوران مادها. این دوران به قرن هفتم پیش از میلاد برمیگرده. این دوره یکی از کلیدی ترین دوره های تاریخ ایران بود. مادها اولین قومی بودند که توانستند یک امپراتوری بزرگ و متمرکز در فلات ایران تأسیس کنند. پایتخت مادها حکمتانه در نزدیکی همدان کنونی بود و به عنوان مرکز سیاسی و اقتصادی این امپراتوری شناخته میشد. در زمان مادها که از قرن هفتم تا قرن ششم پیش از میلاد به طول انجامید، نام خاصی برای کل سرزمین ایران به کار نمی رفت که مشابه نامهای مدرن یا رسمی امروزی باشد. در دوران سلطنت آستیاگ، آخرین پادشاه ماد، تلاش‌های زیادی برای ایجاد یک امپراتوری بزرگ و متمرکز صورت گرفت. اما با ظهور هخامنشیان و شکست توسط کوروش بزرگ، این دوره به پایان رسید. اما تأثیرات فرهنگی و سیاسی مادها همچنان در تاریخ ایران باقی ماند. حالا به انشان میرسیم. این منطقه تاریخی در فلات مرکزی ایران و اطراف شیراز کنونی واقع شده بود و در دوران ایلامی ها و هخامنشیان به کار می رفت. انشان به عنوان یکی از مراکز کلیدی اقتصادی و سیاسی در تاریخ باستان شناخته می شد. در دوران هخامنشیان انشان به عنوان مرکز اصلی قدرت
و ثروت امپراتوری هخامنشی شناخته میشد. کوروش بزرگ از این منطقه به عنوان پایگاه اصلی خود استفاده کرد و امپراتوری وسیع و قدرتمندی را تأسیس نمود. نام پارس که از انشان نشأت گرفته به عنوان نماینده کل امپراتوری هخامنشی در سطح جهانی شناخته شد. با ظهور هخامنشیان در قرن ششم پیش از میلاد، نام پارس به عنوان نماینده کل امپراتوری هخامنشیان در زبانهای غربی به پرشیا تبدیل شد. هخامنشیان با تأسیس یکی از بزرگترین و قدرتمندترین امپراتوری‌های تاریخ از منطقه پارس به جهان معرفی شدند و به همین دلیل نام پرشیا به طور گسترده در متون تاریخی و نقشه‌ها استفاده شد. این نام تا قرن 20 میلادی به عنوان نامی رایج برای ایران قدیم باقی ماند و تنها در دوران معاصر با تغییرات سیاسی و فرهنگی به ایران تغییر یافت. یکی از نام‌های کمتر شناخته شده ایران آریاناوایجا است که در متون اوستا به معنای سرزمین آریایی‌ها آمده است. این نام در ادبیات زرتشتی به طور مکرر استفاده شده و نشان دهنده هویت مذهبی و ملی مردم این سرزمین در دوران باستانه. این نام به عنوان یک منطقه مقدس و باستانی در متون زرتشتی ذکر شده و به نوعی پیوند فرهنگی و مذهبی مردم ایران با تاریخ و فرهنگ خود را نشان می‌دهد. در طول تاریخ نام‌های دیگری هم برای ایران به کار رفته که امروز کمتر شناخته شدند. مثلا توزیک که در منابع آشوری به کار رفته و پارسو که به دوره اشکانیان اشاره داره. این نام‌ها نشون دهنده تنوع فرهنگی و تاریخی ایران در طول قرون مختلف هستند و به ما نشون میدن که ایران همیشه یک کشور واحد و با هویت ثابت نبوده، بلکه مثل یک موزاییک از فرهنگ‌ها و اقوام مختلف تشکیل شده. تغییرات نام‌ها در تاریخ ایران معمولاً با ظهور امپراتوری‌ها و حکومت‌های جدید همراه بود. هر بار که یک امپراتوری نوینی به قدرت می‌رسید، اغلب نام جدیدی برای کشور انتخاب می‌کرد تا قدرت و استقلال خودش رو نشون بده. برای مثال ساسانیان که بعد از اشکانیان به قدرت رسیدن، تأکید زیادی داشتند که خودشون رو از هخامنشیان و اشکانیان متمایز کنند و به همین دلیل از نام‌های متفاوتی استفاده کردند. در دوران اسلامی هم نام عجم برای ایرانی‌ها به کار می‌رفت که به معنای مردمانی غیر عرب بود. این نام نشان دهنده تمایز فرهنگی و زبانی ایرانی‌ها از عرب‌ها بود. خب برگردیم به موضوع قبلیمون که داشتیم میگفتیم چی شد از پارس شد ایران. در دوران صفویان تو قرن 16 میلادی نام ایران به طور رسمی معرفی شد. این تغییر نام از پرشیا به ایران نمایانگر تلاشی بود برای تاکید بر هویت ملی و تاریخی کشور. نام ایران ریشه در کلمه آریا دارد و به معنای سرزمین آریایی هاست. این تغییر نام به ویژه در دوره سلطنت شاه عباس بزرگ و پادشاهان صفوی به طور رسمی انجام شد و از آن زمان به طور رسمی در متون بین المللی و نقشه ها به کار رفت. این تغییر نام تلاش برای تأکید بر هویت ملی و استقلال کشور بود و تأثیر زیادی بر تاریخ معاصر ایران داشت. میرسیم به دوره پهلوی اول. تا اوایل قرن 20 وقتی مردم دنیا درباره کشور ما صحبت میشد، از نام پارس یا پرشیا استفاده میکردند. اما در داخل کشور و در متون داخلی نام ایران استفاده میگردید. این قضیه تا دوران سلطنت پهلوی اول ادامه داشت. در اون زمان بحث تغییر نام کشور به ایران به وجود آمد. گروهی از افراد مثل سعید نفیسی زبانشناس و تاریخ نگار، محمد علی فروغی نخست وزیر پادشاهی ایران
و سید حسن تقی‌زاده رئیس مجلس سنای ایران پیشنهاد دادند که نام کشور رسماً به ایران تغییر پیدا کند. این پیشنهاد در دی‌ماه 1313 شمسی به واقعیت پیوست و از اون زمان به بعد نام ایران به طور رسمی در سطح جهانی استفاده شد. سعید نفیسی بعد از اینکه نام کشور به ایران تغییر کرد یادداشتی نوشت و توضیح داد که چرا این تغییر آنقدر مهم بود. او گفت که تا قبل از این مردم اروپا کشور ما را با نام‌هایی مثل پارس یا پرشیا می‌شناختند، ولی این اسم‌ها فقط به یکی از ایالت‌های قدیمی ایران اشاره داشتند. به نظر نفیسی ایران اسم باستانی و تاریخی کشور ما بود که از زمان ساسانیان و حتی قبل‌تر هم استفاده می‌شد. اسم پارس فقط مربوط به یکی از مناطق ایران بود و نمیتونست کل کشور و تمدن‌های مختلف ایرانی نشین رو نشون بده. تغییر نام به ایران یعنی اینکه هویت باستانی کشور رو دوباره زنده کردیم و به اسم واقعی و تاریخی خودمون برگشتیم. ایران در طول تاریخ با نام‌های مختلفی شناخته شده که هر کدوم بخشی از هویت پیچیده و پربار این سرزمین رو نشون میده. از ایلام و انشان تا مادها و پرشیا و از آریانا تا ایران، هر نام داستان و راز خاص خودش رو داره و نمایانگر دوره‌ای از قدرت، شکوه یا چالش‌های این سرزمین بوده. این نام‌ها فقط تغییرات لفظی نبودند، بلکه هر کدوم بخشی از هویت و تاریخ پیچیده ایران رو نشون میدن. اگه دوست دارید بیشتر از داستان‌های تاریخی و رازهای پنهان بدونید، حتما کانال‌های داستان‌های جهان رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهایی که هر روز در این دو کانال میگذاریم رو از دست ندید. امیدوارم که از این سفر تاریخی لذت برده باشید.